در قسمت جنگلی از بخشی از کوههای دالو هستیم و این قسمت فرسایش خاک و آبرو هستش که خالی از درخت شده و ما میخوایم این قسمت رو احیا کنیم. این قسمت حجم اندوه بزرگی از جنگل های بلوط رو داره و حتی گونه های مختلف، بلالوب، زالزالک و بنه. این هم از حجم درخت های این منطقه. اما این یک تیکه خالیه. به نام خالق طبیعت، کاشان حال بلوط به نام آقای ابراهیم ونایی فرد و سرکار خانم روزبین